خب بالاخره بعد از چند ماه انتظار اولین عکسای کامل تلسکوپ جیمز وب منتشر شد. تا الان که من دارم این ویدیو رو ضبط میکنم 4 تا عکس رنگی فوق‌العاده منتشر شده که هر 4 تاشو با هم بررسی میکنیم تا ببینیم قوی ترین چشمی که خودمون برای خودمون ساختیم دنیا رو چجوری نشونمون میده. تا آخر این ویدیو همراه من باشید چون مطمئنم شما هم مثل من مغزتون سوت میکشه. اسپانسر این برنامه شرکت فیوتک هست که توسط آقای جواد مخبری تو جنوب کالیفرنیا تأسیس شده. زمینه فعالیتش ابزارهای دقیق اندازه‌گیری و سنسورهای پیشرفته و رباتیک و اینجور موارده. این شرکت تو پروژه‌های بزرگ ناسا مثل شاتل فضایی دیسکاوری، مریخ‌نورد کیوریاسیتی و پروژه‌های پیچیده مهندسی پزشکی مشارکت داشته. برای آشنایی بیشتر با تکنولوژی‌های پیشرفته فیوتک میتونید از لینک سایتشون که تو بخش توضیحات همین ویدیو گذاشتم استفاده کنید. خب روز دوشنبه 11 جولای 2022 جو بایدن رئیس جمهور آمریکا تو کاخ سفید از اولین عکس تمام رنگی تلسکوپ جیمز وب رونمایی کرد. در واقع ناسا، آژانس فضایی اروپا، کانادا با بقیه مؤسساتی که دستن در کار بودن 5 تا هدف مختلف برای این تلسکوپ انتخاب کرده بودن که اون 4 تای دیگه روز بعدش یعنی 12 جولای منتشر شدن. این 5 تا هدف چیا بودن؟ اولیش خوشه کهکشانی SMACS 0723 بود، دومی سحابی کارینا، سومی گروه کهکشان‌های استفان، چهارمی سحابی حلقه جنوبی، پنجمی هم سیاره واسپ 96b. این مورد آخری عکسی ازش منتشر نشده. اطلاعات طیف سنجی که از نور این سیاره به دست اومده منتشر شده. بریم ببینیم تلسکوپ وب با هر کدوم از این 5 تا هدف چیکار کرده. اولیش که یه جورایی از بقیه‌شون مهمتره، عمیق‌ترین و واضح‌ترین تصویر فروسرخه که تا امروز تونستیم به دست بیاریم. این عکس یه خوشه کهکشانی رو نشون میده که از رو زمین نزدیک صورت فلکی ماهی پرنده است. خوشه کهکشانی یه مجموعه‌ای از کهکشان‌ها و گازهای بین کهکشانیه که تعدادشون میتونه از چند ده تا باشه تا چند هزار تا. برای اینکه بدونیم این عکس چه مساحتی از آسمون رو داره نشون میده، کافیه یه دونه ریز شن بین انگشتاتون نگه دارید، دستتون رو دراز کنید به سمت آسمون. حالا اون قسمتی که پشت این دونه شن قرار میگیره تقریباً برابر با اندازه این عکس. پس هزاران هزار کهکشانی که تو این تصویر دیده میشه فقط مربوط به یه نقطه خیلی خیلی کوچیک از آسمونه. همینه که ترسناکه. خیلی از این کهکشان‌ها رو برای اولین باره که داریم میبینیم چون به شدت دورن، برای همین خیلی کم نورن. فاصله خود این خوشه تا زمین حدود 4.6 میلیارد سال نوریه. یعنی نوری که از کهکشان‌های این خوشه منتشر شده 4.6 میلیارد سال تو راه بوده تا رسیده به تلسکوپ وب. پس ما الان داریم وضعیت میلیاردها سال پیشش رو میبینیم، نه وضعیت الانش. پشت سر و جلوی این خوشه هم یه تعداد خیلی زیادی کهکشان میشه دید. در مورد طرز کار تلسکوپ وب قبلا توی یه ویدیو کامل توضیح دادم که از پرتوهای فروسرخ استفاده میکنه. اون قسمتی از پرتوهای فروسرخ که از نظر طول موج به نور مرئی نزدیکترن معروفن به فروسرخ نزدیک، قسمتایی که دورترن معروفن به فروسرخ دور که طول موجشون بلندتره، اون وسط مسط‌ها هم میگن فروسرخ میانی. تلسکوپ وب برای هر کدوم از این محدوده‌ها حسگرها یا دوربینای مخصوص خودشو داره. تصویری که از هر کدوم از این ابزارا به دست میاد متفاوته چون با طول موجای مختلفی کار میکنن. این تصویر عمیق با دوربین فروسرخ نزدیک ضبط شده که یه چیزی حدود 12.5 ساعت طول کشیده. تلسکوپ هابل هم از همین خوشه عکس گرفته، اما جزئیاتش اصلا قابل مقایسه با این نیست. به اضافه اینکه زمانی که هابل برای این کار لازم داشت چند هفته بود، نه چند ساعت. تلسکوپ وب همین خوشه رو با حسگر فروسرخ میانی هم ضبط کرده که همونطور که میبینید جزئیاتش خیلی کمتره، اما در عوض اختلاف رنگ کهکشان‌ها رو خیلی بهتر نشون میده. کهکشان‌ها هم تعداد زیادی ستاره دارن، هم مقدار زیادی گاز و غبار که بین این ستاره‌ها پراکنده است.
اونایی که رنگشون بیشتر متمایل به آبیه، تعداد ستاره هاشون خیلی بیشتره نسبت به غبارشون. اما کهکشان‌های قرمز رنگ برعکسن. غبار خیلی بیشتری دارن. یه سری کهکشان سبز هم می‌بینیم که رنگشون نشون میده بعضی از ترکیبات شیمیایی تو اینا بیشتره. همین رنگا میتونه کمک زیادی بکنه. مثلا کهکشان‌های قرمز که غبار بیشتری دارن، شاید احتمال وجود زندگی توشون بیشتر باشه. چون هم سردترن، همین که عناصر سنگین بیشتری دارن. یه چیزی که تو همون نگاه اول به چشم میاد، این قسمت‌های خیلی نورانی هن که شباهتی به کهکشان‌ها ندارن. اینا در واقع ستاره‌هایی هن که بین تلسکوپ جیمز وب و اون کهکشان‌های دوردست قرار گرفتن. یعنی ستاره‌های کهکشان خودمونن. برای همین اینقدر روشن دیده میشن. الگوهای تیز تیز اطرافشون هم به خاطر پراش یا دیفرکشن نور ایجاد شده که یه اتفاق رایجیه تو عکس برداری. مورد بعدی که خیلی هم مهمه، این کهکشان‌هایی هستن که یه شکل عجیبی به خودشون گرفتن. یعنی یه حالت کشیده و خمیده پیدا کردن. دلیلش پدیده لنز گرانشیه که قبلا در موردش صحبت کردم. نور بعضی از کهکشان‌هایی که پشت این خوشه کهکشانی قرار گرفتن، وقتی که از کنار این خوشه عبور میکنه، به خاطر گرانش خیلی زیادش دچار خمیدگی میشه. نتیجهش این میشه که این کهکشان‌های پشت سر یه همچین شکل‌های عجیبی پیدا میکنن. همونطور که یه عدسی شیشه‌ای باعث میشه اجسامی که پشتشن تغییر شکل بدن. البته این خودش یه مزیته، چون باعث میشه کهکشان‌هایی که فاصله خیلی زیادی دارن و بتونیم یه مقدار بزرگتر ببینیم. اما سوالی که برای خیلیامون مهمه اینه که با این عکس چقدر تونستیم نزدیک بشیم به زمانهای ابتدایی شروع جهان یا بیگ بنگ. دانش امروز ما میگه که اولین نوری که تو جهان ایجاد شده یه چیزی حدود 200-300 هزار سال بعد از بیگ بنگ بوده. تا قبل از اون جهان تو تاریکی بوده. یعنی ما هر چقدرم که سعی بکنیم تهش میتونیم تقریباً 200-300 هزار سال بعد از بیگ بنگ رو رصد کنیم. از این جلوتر بریم میرسیم به تاریکی محض. تازه بحث انبساط شدید جهان هم هست که اونم یه مانع خیلی بزرگه برای اینکه بتونیم به بیگ بنگ برسیم. الان طبق چیزی که مدیر ناسا اعلام کرده، تلسکوپ وب تونسته پرتوهایی دریافت کنه که مربوط میشن به حدود 13.5 میلیارد سال پیش. یعنی اگه عمر جهان 13.8 میلیارد سال باشه، تا الان تونستیم کهکشان‌هایی که تقریباً 300 میلیون سال بعد از بیگ بنگ ایجاد شدن رو ببینیم. به فاصله 300 میلیون سالی بیگ بنگ نزدیک شدیم. هدف دوم تلسکوپ وب رصد سحابی کاریناست که از رو زمین داخل صورت فلکی شاه تخته یا همون کارینا قرار میگیره. در واقع توی یکی از بازوهای کهکشان خودمون راه شیری قرار گرفته و حدود 7600 سال نوری از زمین فاصله داره. این عکس مربوط میشه به یه بخشی از این سحابی به نام NGC 3324 که یه جور زایشگاه ستاره‌ایه. یعنی گاز و گرد و غبار زیادی که اینجا وجود داره بر اثر نیروی گرانش به هم فشرده میشن و ستاره‌های جدید متولد میشن. هابل هم قبلا عکسایی از اینجا گرفته بود، ولی خب خیلی از ستاره‌هاش مشخص نبودن. تلسکوپ وب چون از پرتوهای فروسرخ استفاده میکنه که طول موج بلندتری دارن، خیلی بهتر میتونه داخل گاز و غبار رو رصد کنه. این میشه که یه همچین تصویری با این جزئیات فوق‌العاده به دست میاد. با این اطلاعات جدید دانش ما از ستاره‌ها و سحابی‌ها خیلی بیشتر میشه. مثلا مراحل تولد ستاره‌ها، تأثیری که رو هم دیگه میذارن، اینکه چرا تو بعضی قسمت‌ها ستاره‌های بیشتری متولد میشن، جرمشون چرا اینقدره، تشکیل ستاره‌ها چه اثری رو گرد و غبار سحابی‌ها میذاره. در مورد تشکیل سیارات اطراف یه ستاره هم اطلاعات خوبی میتونیم به دست بیاریم. چون دیسکای گازی اطراف بعضی از ستاره‌ها رو میتونیم با جزئیات بیشتری ببینیم. هدف سوم یه گروه 5 تایی از کهکشان‌هاست که معروف به پنجگانه استفان. این گروه از رو زمین داخل صورت فلکی اسب بالدار قرار میگیره. از 5 تا کهکشان تشکیل شده که به ترتیب اسمشون هست NGC 7317, 7318A, 7318B, 7319, 7320
که دومی و سومی به هم برخورد کردن و دارن با هم ترکیب میشن. چارتای اول فاصلهشون از ما حدود 290 میلیون سال نوریه، اما پنجمی خیلی نزدیکتره، حدود 40 میلیون سال نوری. پس این یکی در واقع جزو این گروه نیست، ولی از رو زمین اینم نزدیک اون چارتا دیده میشه. به هر حال فاصله این کهکشان‌ها در مقایسه با خیلیای دیگه نسبتاً کمه. جزو کهکشان‌های نزدیک به ما محسوب میشن که همین باعث میشه بتونیم با جزئیات خیلی بیشتری ببینیمشون. تصویری که تلسکوپ وب از این گروه ضبط کرده بزرگترین تصویر این تلسکوپ تا امروزه که مساحتش تقریباً به اندازه 1/5 قطر ماهه. این عکس از حدود 1000 تا فایل تصویری جداگانه ساخته شده. یعنی اینا رو به صورت موزاییکی کنار هم چیدن که در نهایت این تصویر به وجود اومده. اما بررسی این گروه کهکشانی چه فایده‌ای برای ما داره؟ یکیش اینه که میتونیم اطلاعات خوبی از ترکیب شدن کهکشان‌ها و اثراتی که رو هم دیگه میذارن به دست بیاریم. این رقص کیهانی که 4 تا از این کهکشان‌ها درگیرش شدن خیلی شبیه اتفاقاتیه که تو جهان اولیه میافتاده، زمانی که کهکشان‌ها در حال تکامل بودن. پس مطالعه اینا میتونه دانش ما از اون زمان رو کاملتر کنه. از طرفی هم چون فاصلهشون با ما نسبتاً کمه، خیلی بهتر میتونیم برخورد و ترکیب کهکشان‌ها رو بررسی کنیم. تو پس زمینه همین عکس میشه یه تعداد خیلی زیادی کهکشان دیگه هم دید که وقتی با عکسای قدیمی هابل مقایسه میکنیم کاملا مشخصه که چقدر جزئیاتش بیشتر شده. غیر از اینا تلسکوپ وب میتونه اطلاعات خوبی از سیاهچاله‌های بزرگ مرکز این کهکشان‌ها به دست بیاره، مخصوصا اونی که از بقیه نزدیکتره. هدف چهارم سحابی حلقه جنوبیه. این سحابی که از رو زمین داخل صورت فلکی بادبان قرار میگیره تقریباً 2500 سال نوری از ما فاصله داره. در واقع یه سحابی سیاره‌ایه، یعنی از بقایای یه ستاره در حال مرگ به وجود اومده. خیلی سیستم جالب و پیچیده‌ای داره. 2 تا ستاره‌ان که تو جاذبه همدیگه گیر افتادن و دارن دور هم میچرخن. یکیشون که پیرتر بوده بعد از اینکه سوختش تموم شده لایه‌های خارجی خودش رو به بیرون پرتاب کرده. برای همین یه حلقه‌ای از گاز و گرد و غبار اطراف این 2 تا ستاره ایجاد شده که یه همچین منظره بی‌نظیری به وجود آورده. تلسکوپ وب هم با پرتوهای فروسرخ میانی هم با فروسرخ نزدیک این سحابی رو رصد کرده که تو این عکس میتونید تفاوتشون رو ببینید. ستاره در حال مرگ با فروسرخ میانی که طول موج بلندتری داره بهتر دیده میشه، چون یه مقدار زیادی غبار اطرافش رو گرفته. با بررسی هر قسمت از این سحابی میتونیم بفهمیم که چه عناصری توش وجود داره که باعث میشه شناخت ما از ستاره‌های در حال مرگ بیشتر بشه. پروسه مرگ این ستاره هزاران ساله که شروع شده، هزاران سال دیگه هم ادامه پیدا میکنه. گرد و غبارش هم یا تو فضاهای بین ستاره‌ای پراکنده میشه یا اینکه توی نقاطی بر اثر جاذبه به هم فشرده میشن و ستاره‌ها یا سیارات دیگه به وجود میان. هدف پنجم که آخرین هدفه سیاره واسپ 96b هست که از رو زمین داخل صورت فلکی سیمرغ قرار میگیره. تو کهکشان خودمونه و تقریباً 1150 سال نوری از ما فاصله داره. به این سیاراتی که خارج از منظومه شمسی هستند میگن سیارات فراخورشیدی که تو کهکشان راه شیری بیشتر از 5000 تا از این سیارات شناسایی شدن. این یکی یه غول گازیه که یه مقدار از سیاره مشتری بزرگتره اما جرمش نصف اونه. تلسکوپ وب یه شواهدی از وجود بخار آب تو اتمسفر این سیاره پیدا کرده که تو سایت ناسا به اشتراک گذاشته. کلاً بررسی اتمسفر سیارات فراخورشیدی یکی از اهداف مهم تلسکوپ جیمز وبه تا بتونه سیاراتی که احتمال وجود زندگی توشون بیشتره پیدا کنه، چه سیارات سنگی چه غولای گازی. اما همونطور که قبلا هم گفتم فعلا نباید منتظر عکسای عجیب غریبی از سطح سیارات فراخورشیدی باشیم، چون سیاره ها نسبت به ستاره ها و کهکشان ها خیلی خیلی کوچیک‌ترن، تو نور ستاره ها گم میشن. این عکس‌ها قدم‌های اول بودن.
کار تلسکوپ وب تازه شروع شده. هنوز باید منتظر عجایب خیلی بیشتری باشیم، چون با این چشم جدید جهان هستی دوباره بعد از مدت‌ها داره برامون تازگی پیدا میکنه. خیلی خوشحال میشم اگه شما هم نظر خودتون رو تو کامنت‌ها بنویسید.